سید یاسر بنی هاشمی هستم، متولد 1358 مشهد و الانم که در خدمت. هم فضای بزرگ‌ها رو دیدین، هم فضای دانشگاه رو دیدین، هم با نسل خودتون در ارتباط بودین، هم با نسل بعدی. کلاً وضعیت آینده ایران چطور پیش بینی کنید؟ این لبخندهای دکتر رو دوست داشتم. بعضیا مثلا شاید نگاهشون به زندگی اینه که مثلا خودم جمع کنم برم یه جایی که رفاه باشم و خوش بگذرونم. من خیلی تزم این نبود، برای همینم که موندم و قصد رفتنم ندارم. که خیلی بچه‌ها میرن، خیلی از دوستای خود من رفتن، واقعا اینجوری نیست. یعنی حتی شاید شرایط زندگی کردن براشون سخت‌تر باشه، شرایط پژوهش ساده‌تر. این چرخه اقتصادی اگه درست بشه همه چیز روال میشه، اما تا وقتی اون نباشه شما بیای با عوض کردن این مدیر و اون مدیر و تجربه نشون داده که چیزی درست نمیشه. شما دکتر عاشق که شدین؟ بله. ماجرای عاشقیتون رو بهمون میگین؟ جذاب‌ترین تجربه‌ام دانشگاه سبز بود. خیلی برام جذاب بود. خوابشو میدیدم، یعنی شبا من 24 ساعته دانشگاه سبز بودم. تو خونه‌ام که بودم داشتم بهش فکر می‌کردم. خیلی مخلصم آقای دکتر. متشکرم. لطف کردین، سلامت باشین، لطف کردین این فرصت در اختیار ما قرار دادین که باهاتون صحبت کنیم. یه ویژگی جالبی که ما الان بیرون بودیم داشتم به حجت میگفتم، آقای دکتر توی دانشگاه فردوسی مشهد حالا به عنوان مرکز آموزش عالی شرق کشور و شناخته شده شخصیتی هستن که هم محبوبن بین اساتید، هم محبوبن عجیب غریب بین دانشجوها. لطف دارم. به شدت دانشجو این راز محبوبیتتون رو بعد به ما بگین که چه رازی داشته. خیلی خلاصه خودتون معرفی میکنین آقای دکتر برای دوستانی که نمیشناسن؟ من سید یاسر بنی هاشمی هستم، متولد 1358 مشهد و الانم که در خدمت. خلاصه تا این حالت ممکن. مسیر آکادمیک و دانشگاهی شما، اینکه توی دانشگاه حضور دارید و الان به عنوان استاد دانشگاه در واقع تدریس میکنید، از کجا شروع شد و اصلا چه اتفاقی باعث شد که این مسیر رو انتخاب کنید؟ خدمت شما عرض کنم که من خب دوران کارشناسی من همینجا بودم، دانشگاه فردوسی عمران میخوندم و از سال دوم شروع به کار کردم. از سال 77 من ورودی 77 عمران اینجا بودم، از 78 شروع به کار کردم دیگه. 21 سال بعدش ما آره همزمان تو بیشتر دیگه 24 سال میشه. 77 میشه 97 25 سال میشه دیگه. نه امروز الان 1402 25 سال سال. آره 25 سال گذشته از 77 و من از 78 شروع به کار کردم. خب دلیلش این بود که خب هم پدرم چون مهندسی عمران بودن اونجا خب یک مجموعی داشتن که باشون همکاری کردم و اینکه ازدواج کردم در سال دوم دانشگاه و اون خب خیلی تاثیرگذار بود تو مسیر زندگیم و باعث شد که خیلی زود برم سراغ کار. با اینکه خب خیلی من تا دیپلم و تا کنکور درسام خیلی خوب بود، معمولا شاگرد اول جزو چند نفر اول کلاس بودم، دانشگاه یه مقداری از درس دور شدم دوره کارشناسی و بیشتر رفتم سراغ کار و دوره کارشناسیم خیلی دوره موفقی نبود راستش. بعد از اون رفتم سربازی، تصمیم گرفتم برم سربازی، بعدش ادامه تحصیل بدم که دیگه این کتابای کنکور عمرانم گرفته بود. مسیری که تو ذهنم بود این بود که برم عمران رو ادامه بدم. سربازی کجا بودین آقای دکتر؟ من آستان قدس بودم. آستان قدس. امریه بود. دوره کار سربازی اتفاق خیلی بزرگ برام بود از جهت که اونجا رفتم توی پروژه. اولش توی دفتر فنی بودم، اونجا خیلی از کارش خوشم نمی اومد، خواستم اگه بشه بفرستم تو پروژه. رفتم توی پروژه و اونجا دیدم که چقدر علاقه دارم به کار اجرایی، با سر و کله زدن با کارگر و جماعت و کلا
پروژه خب محیطش خیلی جذابه، چون هر روز داره اتفاق جدید توش میفته و اونجا کم کم شدم سرپرست کارگاه و مراحل اینجوری و ولی دوره هایی برامون گذاشتن با ما سرپرست کارگاه، دوره های برنامه‌ریزی کنترل پروژه که اون دوره ها باز دیدم چقدر من علاقه‌مند به این فیلدم که کارهای برنامه‌ریزی کنترل پروژه و بحث‌های مدیریت پروژه و اینها. همزمان یکی از دوستان اومد گفتش که دوستان داره کارشناسی گفتش که یک رشته‌ای هست به نام مدیریت پروژه و ساخت، ببریم اینو کنکورشو بدیم. رشته ستاره دارم بود که کنکور خودشو داشت، یعنی با عمران میتونستی اون کنکورم بدی. دیگه من اواخر سربازیم بود، تقریبا 3 ماه تا کنکور وقت داشتیم، نشستم خوندم شدم رتبه 12 کنکور ارشد و رفتم دانشگاه تربیت مدرس. با چون خیلی هم کار کرده بودم و هم خیلی دوره کارشناسیم برام چیز بود، یعنی حس خوبی نداشتم که تو اون دوره درس خیلی خوب نخونده بودم، تصمیم گرفتم تو ارشد خیلی خوب بخونم و از همون زمان به خاطر اینکه مقداری دغدغه‌های اجتماعی داشتم و دوست داشتم با نسل بعد از خودم در ارتباط باشم، تصمیم گرفتم دوره ارشد رو یه جوری بخونم که بعدش برم دکترا و استاد دانشگاه بشم. اینجا بود که تصمیم اینجوری گرفتم. دوره ارشدم خوشبختانه خیلی خوب شد، شاید اول شدم و از همون شاید اولی تونستم استفاده کنم بورس خارج بگم، چون فردوسی تازه مدیریت ساخت رو راه انداخته بود، بورسیه میگرفت، من اقدام کردم و تونستم برم استرالیا و بعدش هم که اومدم هیئت علمی شدم. استرالیا استاد بودین، درس میخوندین؟ درس میخوندم، دکترامو رفتم. دکتراتون استرالیا؟ دکترامو بورسیه رفتم استرالیا، 3 سال و نیمه تموم کردم و سریع برگشتم که بیام. از مسیری که رفتین راضی هستین؟ آره من راستش خیلی ببین یک نکته‌ای که وجود داره اینه که شما هیچ وقت نمیتونی همه چیز رو با هم در سطح عالی نگه داری. مثلا من شاید در سال دوم ازدواج نمی کردم، فرصت ازدواجم از دست می رفت، چون مورد خاصی بود که مد نظرم بود و اون ازدواجه خب یه مقداری به درسم لطمه زد راستیتش، اما خب به زندگیم جهت داد واقعا، یعنی یک مسیر جدیدی رو اصلا برام باز کرد اون ازدواج کردم. هر چیزی رو که شما انتخاب میکنی یه چیزایی رو از دست میدی دیگه، واسه سبک سنگین کنی. من خوشبختانه راضی بودم از مسیری که اومدم. و تربیت مدرس فردوسی مشهد؟ خب اینجا خیلی حس خونه بودن داره برام، هم چون شهر خودمه، ما خونمون همین بلوار کوثر بود، یعنی من آرزوم بود بیام فردوسی. اون سال دبیرستان که با دوچرخه میرفتم مالک اشتر، من مالک اشتر بودم دبیرستان، میدون فلسطین ملک آباد. آرزوم این بود همیشه که بیام دانشگاه فردوسی. خب خوشبختانه اولویت یکم فردوسی بودم، اینجا قبول شدم عمران فردوسی. تربیت مدرس خب یه تجربه جدیدی بود و من همیشه به بچه‌ها توصیه‌ام اینه که یک جا نمونید، دوره‌های مختلف تحصیلیتون رو سعی کنید هر دوره رو برید یه دانشگاه سطح بالاتر و یه محیط متفاوت. تربیت مدرس خب چون دانشگاه تحصیلات تکمیلیه محیطش خیلی متفاوته، حتی نسبت به دانشگاه تهران و دانشگاه دیگه. فقط فوق لیسانس دکترا داره. دانشگاه تربیت مدرس یعنی کسی بخواد استاد بشه، خب اونجا ما 14 واحد دروس صلاحیت مدرسی گذروندیم. مثلا من انتخابی بود، اختیاری، من به اختیار خودم اون دروس رو گذروندم که خیلی برام جذاب بود، یعنی مثلا روش تدریس و واسه اینجوری تدریس می‌کردن، علاوه بر 32 واحد اونها رو گذروندم و امکانات پژوهشی خیلی خوب بود. حتی دانشگاه تهران و اینا برای اون موقع خود دسترسی به مقاله و اینا انقدر راحت نبود که الان تو سایت میزنی سرچ می‌کنی. از این جهتاش خیلی خوب بود دیگه. آره. بعد باید شما سال هاست که توی صنعت دانشگاه حضور داریم، هم فضای بزرگ‌ها رو دیدین، هم فضای دانشگاه رو دیدین، هم با نسل خودتون در ارتباط بودین، هم با نسل بعدی. کلا وضعیت آینده ایران چطور پیش بینی کنید؟ این لبخنده های دکتر دوست داشت. خب این سوالت خیلی سوال سختیه، خیلی قابل پیش بینی نیست. منتها
امید داریم که وضعیت بهتر بشه و حالا با مجموعه شرایطی که من میبینم به آینده امیدوارم. یعنی به نظرم در آینده نزدیک اتفاقات خوبی تو کشور میفته. ما بچهای عمران که مثلا بعضا ورودی‌های جدید جلسه داریم، بچه‌ها میپرسن مثلا رشته عمران چطور و اینا. من میگم مثلا ما زمان ما خب سال 77 اوج شکوفایی اقتصادی بود و عمران تقریبا میشه رشته تاپ بود دیگه. تو مهندسی عمران رشته تاپ بود، انقدر پروژه زیاد شده بود و اینا. و بحثم با بچه‌ها همیشه اینه که اگر شرایط کشور طوری بشه که این بحث تحریم و این منزوی شدن و اینها اتفاقش به حساب از سر کشور برداشته بشه و سرمایه گذاری تو کشور بیاد و اینها، اینقدر ما عقب ماندگی داریم توی بحث زیر ساختامون که رشته عمران باز رشته مهندسی کلا باز جزو رشته‌های تاپ میشن. من خوشبینم به آینده، برای همینم به هر حال به همین امید زندگی می‌کنم. مثلا مجموع خوشبینیم نسبت به آینده و امیدوار. خیلی عالی. کلا فارغ از فضای آکادمیک و دانشگاه و تدریس، شما یه سری فعالیت‌های دیگه هم مشغول هستین، دغدغه‌های اجتماعی که دارین. توضیح میدین برامون چی کار الان انجام میدین تو این فضای اجتماعی و حالا طبیعت و محیط زیست و اینها یا فضاهای دیگه؟ آره، من خب خیلی از ابتدا دغدغه اجتماعیم خیلی قوی بوده. دوست داشتم همیشه، یعنی شادی که در درونم هست بیشتر اینه که حال بقیه رو خوب کنم، با اون حال خودم خیلی خوب میشه. و بعضیا مثلا شاید نگاهشون به زندگی اینه که مثلا خودم جمع کنم برم یه جایی که رفاه باشم و خوش بگذرونم و این. من خیلی تزم این نبود، برای همینم که موندم و قصد رفتنم ندارم، چون احساس میکنم اینجا بهم بیشتر نیاز هست و اینجا بیشتر میتونم اون شادی که از حال خوب کردن به دست میارم رو بهش برسم. خب اون چند سالی که من مسئولیت دانشگاه سبز رو داشتم، یک چیزای جدیدی تو خودم کشف کردم که باعث شد بعد از اون یک مجموعه NGO توری رو انداختیم به نام Game of Groans، بازی رشد. چی کار میکنه دقیقاً؟ تزمون اینه که روی نسل جدید و کلا انسان ماهیتش اینه، حالا نسل جدیدی خیلی بیشتر، اگر بخواد تغییر رفتاری صورت بگیره در قالب بازی خیلی راحت ترین اتفاق میفته. و ما الان فعالیت‌های محیط زیستی که با بچه‌ها انجام میدیم بیشتر در قالب طراحی بازی و چه بین خود اعضای تیم بازی میکنیم، لیگ‌های ماهانه داریم و کلی شر و شور داریم که فعالیت‌های مختلف امتیاز داره. گیمیفیکیشن برای غیر چیزی. افرادی که کم تعمیدن توی چه هیته‌ای این بازی انجام میشه؟ چون ما که میدونیم توی محیط زیست و فضای سبز و اینا هست. مثلا رویداد برگزار میکنیم، رویداد پاکسازی طبیعت که هم طبیعت گردی هم پاکسازی. برنامه‌های بازی‌های طراحی می‌کنیم برای بچه‌ها، مثلا میریم مهد کودکان، نمی‌دونم مدارس، روستا میریم، مثلا روستاهای مختلف بازی طراحی می‌کنیم برای بچه‌ها. پیج داریم، پیجمون مثلا آموزش‌های محیط زیستی داره. خودمون یه سری چالش‌های بین بچه‌ها برگزار می‌کنیم برای زندگی سالم، مثلا پیاده روی کردن، نمی‌دونم تو تغذیه مثلا چجوری تغذیه‌مون چطور باشه، اینا همه امتیاز داره. بچه‌ها بر اساس اون امتیازاتی که جمع میکنن هی لیدر بورد داریم، رتبه‌هاشون جابجا میشه. سرگرمیه دیگه، دلمون خوشه به همین چیزا. بعد خب جذابه دیگه، یه مقداری باعث میشه که انگیزه آدم پیدا میکنه برای فعالیت کردن و این خاصیت رو داریم ازش استفاده میکنیم که بتونیم اون فرهنگ محیط زیستی رو چه بین خودمون رشد بدیم هم توی جامعه. دوران دانشجوییتون هم جز تشکل‌های دانشجویی بودین؟ فعالیت‌های این تیپی داشتین یا نه؟ درگیر کار و دانشگاه؟ میگم درگیر کار بودم بیشتر. من تو دوران دانشجوییم خیلی کم دانشگاه بودم. حتی همکلاسیام بعد از دانشگاه شناختم، همکلاسی اداره کارشناسی. نه که نشناسم، میشن سلام علیک داشتیم، اون تا رفاقتمون
که عمیق شده بیشتر برای بعد از دانشگاه هستن. الان یه گروهی داریم که خیلی از همکلاسی اداره کارشناسی هستن، تازه چند سالیه که همدیگه رو شناختیم که خصوصیات اخلاقی هم و با هم دیگه برام بریم قرار میذاریم. یعنی با بچه‌های کارشناسی هنوز در ارتباطین شما؟ آره. کلا توی این دوران دانشگاهیتون، دوران حضورتون به عنوان استاد دانشگاه یا مسیر آکادمیتون، از دانشجویی تا استادی دانشگاه، چه پروژه‌ای براتون خیلی مهم بوده، خیلی قابل توجه بوده تا الان تو ذهنتون مونده؟ ببین تو دوره دانشجوییمون عجیب ترین و جذاب ترین اتفاقی که افتاد اومدن اینترنت بود. شما باورت نمیشه سال چند؟ ما چیز بودیم میگه مثلا فکر کنم سال 78 79 بود که اینترنت به طور جدی مثلا تو دانشگاه دیگه سایت مثلا اینترنت داشت. ویندوز مثلا 98 بود دیگه. آره ویندوز 98. قبلش چیز بود دیگه، داس و فلان و این چیزا. داس بود. بعد ویندوز اومد و اینترنت اومد و مثلا یه چیز عجیبی بود که این چه جوریه، مثلا معنیش چیه، مثلا اینترنت یعنی چی، مگه میشه آخه. خیلی جذاب بود واقعا. و توی دوران چیزم که دوران هیئت علمی این 7-8 سالی که بودم، جذاب ترین تجربه‌ام دانشگاه سبز بود. خیلی برام جذاب بود. جوری بود که خوابشو میدیدم. یعنی شبا من 24 ساعته دانشگاه سبز بودم. تو خونه‌ام که بودم داشتم بهش فکر میکردم. خیلی تجربه جذابی بود. برای افرادی که نمیشناسن توضیح میدین دانشگاه سبز ماجراش چیه؟ وزارت علوم دانشگاه سبز البته توی دانشگاه فردوسی خیلی سابقه طولانی داره. از سال 82 آقای دکتر کوچکی که خدا حفظشون بکنه، خیلی انسان شریف و علاقه‌مند به موضوعات محیط زیستی هستن. دانشگاه کشاورزی، استاد بازنشسته دانشگاه کشاورزی هست. ایشون یک مجموعه‌ای رو توی دانشگاه رو اندازی کردن که به قول معروف خیلی البته فعالیت محدودی به طور غیر رسمی علاقه‌مندی خودشون و دانشجو رو دور خودشون جمع کردن اینها و کم کم سعی کرده بودن رسمیتی هم بهش بدن از طریق آقای دکتر باقری، اون زمان فکر می‌کنم رئیس دانشگاه بودن. بعد در دولت بعدی 8 سالی کمی فروکش میکنه ماجرا و خیلی بهش توجه نمیشه. سال 92 که آقای دکتر کافی اومدن دوباره سعی میکنن زندهش بکنن و اینها و بعد از اون سال 95 خود وزارت علوم به تمام دانشگاه‌ها و پارک‌های علم و فناوری یک ابلاغی میکنه، دستورالعمل ابلاغ میکنه برای اینکه مدیریت سبز داشته باشن. و یه سری شاخص‌های محیط زیستی ابلاغ میشه که تو دانشگاه باید اونها رو ما بهبود میدادیم. مثلا بحث حمل و نقل سبز، نمیدونم ساختمان سبز، بحث آموزش‌های مرتبط با محیط زیستی، نمیدونم پژوهش‌هایی به اون سمت بره، زیرساخت‌های دانشگاه توی بحث مثلا فضای سبزش، نمیدونم تأسیساتش، مصرف انرژیش کارش پیدا کنه. اینا هم موضوعاتیه که توی دانشگاه سبز بهش میپرداختیم ما. کم و بیش. چقدر از اون اقدامات هنوز هست؟ اون اقدامات که مثلا مدت انجام دادین هنوز دنبال میشه؟ خب یکم تأسف برانگیزه که چیز شد دانشگاه سبز کلا منحل شد. اون وضعیتی که داشت از وزارت خونه کلا در دولت جدید که اومده از وزارت خونه کلا حذف، نه به معنی اینکه حذف دیگه پیگیری نمیشه. تو دوره قبلی خب از وزارت خونه خیلی پیگیری میشد و دانشگاه مختلف گروهی داشتیم ما، همه دانشگاه بودن، سالانه مثلا برنامه برگزار میشد. تهران نمایشگاه دستاورد دانشگاه سبز کشور بودن. منتها الان خیلی چیز شده. تو دانشگاه فردوسی هم رفته زیر مجموعه دفتر طرح جامعه، عنوان دانشگاه سبز رو دیگه به معنا نداریم، مستقل نیست. حالا اون دفتری هم که ما داشتیم توی سازمان مرکزی دیگه الان اون عنوانش رو برداشتن، شده دفتر طرح جامعه. بعد کلا توی دوران دانشجوییتون چه
میخوام بدونم چه پروژه‌ای مثلا خود دانشجوها یا دانشگاه برگزار کرده که براتون خیلی به یاد موندنی باشه. حالا نه صرفا کارشناسی ارشد، دکترا، حتی هیئت علمی. بله. یه رویداد، یه پروژه‌ای بوده باشه که خود دانشگاه برگزار کرده باشه. اگه خودتون برگزار کرده باشین که چه بهتر. و خیلی تا الان تو ذهنتون باشه و ازش به من نیکی میگم دوره کارشناسی چون خیلی دانشگاه نبودم خیلی خاطره اونجوری ندارم واقعا ازش. دوره ارشدم که سفت و سخت شدم به درس، دوره چیز دیگه اگه دقت کرده باشین فعالیت اینجوری بیشتر تو سطح کارشناسی. دانشگاه تربیت مدرس یا ویژگی‌های خیلی مثبتی داره از این جهت که تحصیل تکمیلی، از اون طرف اون شر و شوری که مثلا دانشگاه کارشناسی دارن نداره، چون همه سرشون تو درس و بحث و ایناست. برای همین از اونجا خیلی خاطر خاصی ندارم. تو دوره دکترا دانشگاه سیدنی که بودیم، یکی از رویدادهایی که خیلی جذاب بود تو این موضوعی که شما دنبالش هستید، بحث یک رویدادی داشتم به نام کنورسازیونه که سالانه انجام شد. که این چی بود؟ رویدادش این بود که تمام دانشگاه‌های مهندسی یه روز در سال می اومدن، یک سالن خیلی بزرگی بود، دانشجوی کارشناسی و تحصیل تکمیلی ازشون میخواستن که موضوع پایان نامشون رو به صورت پوستر ارائه کنن. یعنی تو تمام موضوعت که مثلا خیلی پیچیده بود دوره ما، مثلا تو دوره دکترا خب خیلی سخته دیگه، باید به زبان خیلی ساده توی پوستر سایز مثلا A1 بود فکر میکنم ارائه میکردی و باید خیلی به قالب حالا چیز داشت، اینفوگرافیک داشت، نه یه قالبی داشت که تو اون قالب باید چی میکردیم، اون تا چینشش با خودت بودیه، مثلا میگفتن اینا رو باید داشته باشه، بیشتر باید از شکل استفاده میکردی و اینا. بعد در اون روز رویداد پوسترها رو ما میستادیم انگار پای پوستر و هم اساتید دانشگاه هم دانشجوها و هم از صنعت دعوت میشدن، میومدن پوسترها رو میدیدن و استادها و اون کسایی که از صنعت اومده بودن نمره میدادن و پوستر برتر و موضوع برتر انتخاب میشد که من خوشبختانه یه سال تونستم چیز بشم، رتبه اول گرفتم و $300 جایزه گرفتیم. چه سالی؟ سال 2000 فکر میکنم 12 بود. 2012 موقع دلار ارزش خیلی زیاد نداشت. الان حقوق هیئت علمی تقریبا بعد حالا نکته‌ای که هست اینه که من همون طرح رو تو دانشگاه فردوسی پیاده کردم. عجب. اسمش هم گذاشتیم پژوهش نمایی. ما اینو اومدیم توی بین، بعد هدف از این رویداد چی بود؟ هدف از این رویداد این بود که اولا مهارت این که تو بتونی موضوع پیچیده رو در یه زبان خیلی ساده‌ای بیان بکنی رو داشته باشی، به دست بیاری. و ثانیاً این که میخواستن رشته‌های مختلف مهندسی بیان در جریان کار همدیگه قرار بگیرن تا موضوعات بین رشته‌ای شکل بگیره. الان خیلی چیز دیگه بحث اینتردیسیپلینری توی مهندسی، مثلا مهندسی پزشکی با برق، نمیدونم با مکانیک، مکاترونیک مثلا، آره اینا همه. بعد مثلا طرف می اومد رشتهش برق بود، نگاه میکرد میدید مثلا توی رشته مثلا مهندسی پزشکی یه استادی هست داره فلان کارو میکنه، علاقه من میشد میرفت با اون استاد ارتباط میگرفت، مثلا جوینت میشدن، کار تعریف میشد. اصلا هدفی که میگفتن این بود و خیلی موفق هم بود این ماجرا. ما تو دانشگاه فردوسی زمانی تو پوررضا بود، من رفتم این پروپوزالی نوشتم برای همین ماجرا، گفتم که من حاضرم اینو مدیریتش رو به عهده بگیرم، برگزار کنم تو دانشگاه مهندسی. دیدم خیلی استقبال کردن دیگه، اختیارات تامم به من دادن. از گروه‌های 7 گانه مهندسی هر کدوم یک نماینده انتخاب کردیم و دوره رو برگزار کردیم. خیلی هم استقبال خوبی شد. تو هم سالن اون طرفی روی بوردا زدیم پوسترهای بچه‌ها رو، جایزه دادیم 90 برتر رو. سال بعدش دیگه من چون درگیر دانشگاه سبز بودم خودم نتونستم کاری بکنم، تا تو عباسی مسئولیتش رو به عهده گرفتن و یه سال دیگه هم برگزار شد، دیگه متاسفانه برگزار نشد. برای دوره سوم دیگه ادامه پیدا نکرد. جایزه هم آخرش بود 300,000 تومان. آره جایزش فکر کنم بیشتر بود. چه سالی بود؟ سال اولین دورش 97 بود.
فکر کنم به جایزه اولمون 600 700 تومان 800 تومان بود. خوب بود اون سال برای اون سال خوب بود، جذاب بود. و کلا چون شما یه سری دغدغه‌های محیط زیستی هم دارین دیگه، عموم مردم جامعه یه رفتار کلی رو اگه بخوان، یه مهارت کلی رو اگر یاد بگیرن، چی رو بهشون پیشنهاد میکنی؟ چی کار بکنن که عموم مردم مردم عادی بالاخره ما برای محیط زیست، برای حفظ محیط زیست؟ ببین بحث ساستینبیلیتی دیگه، به نظرم بحث توسعه پایدار، ساستینبل دیولپمنت و بحث رد پای کربن، دانش محیط زیستیمون رو باید بالا ببریم و اینکه هر کدوم از ما انسان‌ها در طول روز از صبح که پا میشیم تا شب که میخوابیم یک کارهایی انجام میدیم که CO2 تولید میکنیم، کربن تولید و این کربونه داره آلوده میکنه محیط زیست رو، داره از بین میبره. هرچی بتونیم رد پای کربنمون رو کاهش بدیم. مثلا من صبح که پا میشم از خوراکی که تا شب میخورم، اینا همش مصرفه دیگه، تو چیزی رو مصرف میکنی که ممکنه بیش از اندازه نیازت باشه. اگه بیش از اندازه نیازت باشه یعنی داری بیخودی کربن تولید میکنی. یا مثلا از وسایل نقلیه‌ای که استفاده میکنیم، نمیدونم لباسی که میپوشیم، انرژی که تو خونه مصرف میکنیم، اینا همه رد پای کربن ما رو میسازه. همین مفهوم رد پای کربن رو اگه همه بدونن و در رفتارهای روزمرهشون سعی بکنن که هی اینو با یک عادت، تغییر عادت کاهشش بده، مصرف آب، مصرف انرژی، حمل و نقل، پوشاک، خوراک دیگه، این باعث میشه که برای نسل بعدیمون هم یه چیزی بمونه. کل بحث توسعه پایدار همینه دیگه، یعنی ما طوری مصرف بکنیم و توسعه بدیم رفاه خودمون رو که برای بقیه نسل بعدم چیزی بمونه، همش خودمون نخوریم. چیزی میمونه. بحث کم آبی و اینها مثلا الان خیلی زیاد شده تو این تابستون. بله خب بحران تو همه دنیا هست و تو ایران به خصوص دیگه، باید مدیریت کرد دیگه. همه دنیا اینجور بحرانی دارن یا فقط ما؟ بحران جهانیه، بحث آب بحران جهانیه. منابع آب شیرین خیلی محدوده، مصرفی که مثلا تو جوامع صنعتی خب خیلی پر مصرف دارن از ما، لازم صنعت خودش خیلی آب بره دیگه. خب این همه دنیا گریبانگیرش هست و ایران خب یه مقداری به خاطر مدیریت اشتباه منابع آبی بیشتر ما دچارش هستیم، مصرفمون هم خب خوب نیست. باید مدیریت بشه دیگه، فرهنگ سازی بشه، چه از طرف سیاست گذاری هایی که حکومت میکنه برای بخش صنعت و کشاورزی و مصارف عمومی خانگی و اینها، و چه توی بخش خود مردم که خودشون سعی بکنن که کمتر مصرف کنن، بهینه مصرف بکنن. این باید باشه. بفهم دکتر، این یک چیزی که خیلی مشهوده 90% مصرف آب توی کشاورزیه. بعد هی تلویزیون یا حالا رسانه ها کلا میگن مردم صرفه جویی کنن، در حالی که 10% مصرفه. یعنی مثلا میری تو خیابون میبینی یه جا دارن فضای سبز و آبیاری میکنن، آب را افتاده اومده تو خیابون و هیچ کس مثلا هیچ ریاکشنشون هیچ چیزی نداره براش، هیچ اهمیتی نداره براش. مهمترین عامل به نظرم تو کشور ما بحث اقتصاد انرژی و آبه. یعنی تو همه دنیا این مشکل رو با اقتصاد حل کردن. یعنی انسان یه موجود اقتصادیه دیگه، همیشه برای رفتارهاش 2 تا 4 تا میکنه، چه حالا یک فرد جامعه باشه، شهروند باشه، چه یک دستگاه دولتی باشه که متولی مثلا یه چیزی هست. یعنی شما وقتی که آب رو ارزان در اختیار شهرداری قرار میدی، آب رو ارزان در اختیار صنعت قرار میدی، ارزان در اختیار کشاورز قرار میدی، ارزان در اختیار شهروند قرار میدی، این باعث میشه که خیلی دغدغه‌ای برای مصرف نداشته باشه. خب این که میگم نه اینکه ما یه دفعه بیام آب و فقط گرونش کنیم، این یک بحث اقتصاد سیستمی باید بهش نگاه کرد. یعنی کل اقتصاد ما باید طوری طراحی بشه که از اون طرف که مثلا آب رو برای کشاورز گرون میکنی دیگه میره سراغ چی؟ میره سراغ کشاورزی بهینه. خب بعد خب میخواد بره سراغ کشاورزی بهینه، باید پول خرج کنه، سرمایه‌گذاری لازم داره، باید اینقدر اون
محصولی که تولید میکنه جذابیت داشته باشه، قیمت گذاریش مثلا دست خودش باشه، اینجوری نباشه ما قیمت گذاری دستوری مثلا تو کشور ما یکی از عوامل عقب ماندگی تو کشور ما. نمونهش زعفرون. آره شما این رو باید یک بازاری اجازه بدی که بتونه مثلا اون کسی که داره سرمایه گذاری میکنه اصلاش گرونتر بفروشه که براش جذابیت ایجاد کنه بیا سرمایه گذاری کنه. یعنی این چرخه کامل درست بشه امیدی هست که این اتفاقات خوب بیفته، وگرنه هر چقدر خواهش کنیم آی کشاورز تو رو خدا مثلا بیا کم مصرف کن فلان کن، هی مدل های نام پیشرفته بشه، اون با هم روش سنتیش کشاورزی بود، چون آدم اقتصادیه دیگه، موجود اقتصادیه، آب ارزان اختیارش هست و از اون طرف امکان تمایز ایجاد کردن از طریق صنعتی کردن و قیمت بالاتر فروختن براش به اون صورت نیست، یعنی اون بازار رقابتی که باید باشه وجود نداره، ترجیح میده با اون روش سنتیش. یه مسئله هم هست که حالا تو در مورد شهرداری ها گفتین، این پوشش گیاهی که استفاده میکنن اصلا با زیست بوم ما تطبیقی نداره. من به نظرم همش همون بحث اقتصاده، یعنی وقتی شهرداری یا اون کشاورز یا اون صنعتگر میره سراغ علم که براش بصرفه، حاضر بشه براش پول بده دیگه، درسته؟ بله. چرا ما خیلی از طرح‌های پژوهشی داریم که همینجوری انجام میشه و ثمر نمیشینه؟ به خاطر اینکه انگیزه‌ای برای استفاده ازش توی شهرداری جای مختلف وجود نداره. همش بحث اون اقتصاد است. من نظرم اگر اقتصاد درست بشه، تجربه دنیاست دیگه، تو دنیا دانشگاه چطوری ارتباط با صنعت دارن و داره چرخشون میچرخه، یعنی دانشگاه تولید ثروت میکنه. چرا؟ چون علمی داره تولید میکنه که صنعت میاد ازش میخره. صنعت چرا میاد میخره؟ چون براش ارزشمنده، چون براش ارزش افزوده ایجاد میکنه و این چرخه همینجوری ادامه. مردم چرا پول میدن به اون صنعت؟ کالاشو میخرن چون بازم داره برای اونها ارزش افزوده ایجاد میکنه. این چرخه اقتصاده اگر درست بشه همه چیز روال میشه. اما تا وقتی اون نباشه، شما بیای با آواز کردن این مدیر و اون مدیر و تجربه نشون داده که چیزی درست نمیشه. ممکنه حالا یه آدم دغدغه‌مندی بیاد و شروع کنه یه کاری کردن، اما موقتیه، تبدیل به یک چیز سیستماتیک و روال نمیشه. به نظر شما مشکل تو کدوم قسمته بخواین؟ رویکردهای اقتصادی کشور باید اصلاح بشه. اینو خیلی ها گفتن، اقتصاددانای مختلف گفتن و حالا بحثای دیگه مثلا بحث سیاست داخلی، سیاست خارجی، این هم باز رو اقتصاد تاثیر میگذاره. خیلی بحث خیلی کلانیه، یعنی یک موضوع خاص بگی فلان وزارت خونه مثلا کارش درست انجام میده نیست. سیاست‌های کلان کشوره که این رو به این سمت برده. ساختار به نظر شما مشکل داره یا اینکه مثلا کسایی که این ایدئولوژی که هست پشت این مثلا قضیه صنعت و دانشگاه؟ ببین ما کلا خب یک کشور وارد کننده بودیم دیگه، مثلا دانشگاه هم مثل خودرو مثل خیلی چیزای دیگه تو کشور وارد شده و به اون کارکرد اساسی و اصلی که داشته نرسیده. ما بیشتر خیلی از این چیزا رو به صورت دکوری ازشون استفاده میکنیم. دانشگاه به نظرم تو کشور ما یکمی حالت دکوری پیدا کرد، مخصوصا تو بخش پژوهشیش. الان آقای دکتر، دانشگاه علوم پزشکی یه خوبی که داره اینه که علمی که توی همون دانشگاه تولید میشه همونجا مستقیما وارد صنعت میشه. یعنی اصلا اسم دانشگاه علوم پزشکی با بیمارستان و درمانگاه و کلینیک و مرکز پژوهشی پیوند خورده، در دل خودش شروع میکنه به درمان مردم. متأسفانه ما تو ایران خب یه هم چیزی رو نداریم. مثلا این صحبت ما بود با دکتر بهرامی که یکی از مشکلات کشور ما رو و آموزش عالی کشور رو هم چیز بیان کردن، گفتن که ما مثل دانشگاه علوم پزشکی همچین وضعیتی نداریم. توی دانشگاه سیدنی که شما بودین نگاه به دانشگاه چجوری بود؟ یعنی منظور این که نگاه به دانشگاه اگر فرآیند دولتی، حالا فرآیند اجتماعی، اقتصادی به مشکل میخورد به دانشگاه مراجعه میکردن. نگاهی که آقای دکتر بهرامی داشتن اینجوری بود، میگفت ما اگر یه قسمتی از دست من درد بگیره میرم دانشگاه علوم پزشکی یا مراکزی که وابسته به دانشگاه علوم پزشکی، اونجا علمش تولید میشه میاد منو خوب میکنه، وارد صنعت میشم من.
و میگفت خب الان تمام آقای دکتر میگفتن که تمام مسائل کشور ما، مسائل اقتصادی، اگر یک جایش بیمار میشه باید بیاد به دانشگاه رجوع کنه. خب ما یه همچین چیزی رو خیلی کم داریم تو ایران. تو سیدنی چطور بود؟ میگم جوامع توسعه یافته چون اون چرخه کلان اقتصادشون درسته، لینک خیلی به طور طبیعی اتفاق میفته. لازم نیست کسی بیاد خیلی مثلا انگولک کنه و تو بیا به این لینک شو، مثلا مدیر ارتباط با صنعت داشته باشه از این التماس کن تو بیا اینجا، از اون التماس کن. اصلا این به طور طبیعی اتفاق میفته. مثلا اونجا استادا 2 تا گرانت میتونستن بگیرن. یک گرانت روی پروژه های در مرز علم بود که میره مثلا پژوهش هایی انجام میشه که کاربردی نیستن الزاما الان، یعنی شما همین الان نمیتونی اپلایش کنی به صنعت و جایی. پژوهش هایی که باید انجام بشه بره یه چیزهایی جلو، بعد بیاد از توش سری دستاوردهای عملیاتی و پرکتیکالی که صنعت بتونه استفاده کنه در بیاد. خب یعنی دولت متولی این قسمت بود. دولت خودش به دانشگاه پول میداد، یعنی رقابتی هم بود دیگه. استاد پروپوزال میداد، موضوعات مشخص بود، پروپوزال میدادن، قبول میشد، گرانتی استاد میگرفت از طرف دولت و شروع میکرد رو اون پروژه کار کردن و تحویل میداد و این میرفت اون به قول معروف گنجینه دانشی اضافه میشد، بعد کم کم میرفت جلو و تبدیل میشد به یک چیزی که حالا میشه تحقیقات پرکتیکال روش انجام. بخش دومش گرانت هایی بود که صنعت به دانشگاه میداد، یعنی اونا هم رقابتی بود. خب پروژه های صنعتی بود که دانشگاه میرفت توش رقابتش پروپوزال میدادن، استاد شرکت میکردن، مثلا یه پروژه صنعتی میگرفت، بعد کلی دانشجو دکترا و اینا میامد روی این تعریف میکرد، دانشجو مستقیما داشت روی پروژه صنعت کار میکرد. خب و این از یه طرف دانشگاه تغذیه میشد، چون میدونید دیگه اونجا مثلا توی دانشگاه ها پول اصلی که دانشگاه در میاره یکی از طریق گرانت هاست، یکی از طریق دانشگاه کارشناسیه. معمولا مقطع ارشد و دکترا بورسن، یعنی اون پولی که دانشگاه در میاره میاد به اینا تزریق میکنه، به دانشجویی که دارن اونجا تحقیق میکنن که بتونه اون چرخه ثروت تولید کردنش رو ادامه بده و بتونه مقاله تولید کنه که اون رنکینگش بره بالا، اعتبارش بیشتر بشه، دوباره بتونه پروژه بیشتری بگیره. از اون طرف هم صنعت مشکلش حل میشد، ارزش افزوده براش ایجاد میشد، با تیب خاطر و با علاقه میومد پول میداد که اون مشکلش حل بشه. بعدش هم ما چون صنعتمون به خاطر این بحث اقتصادمون و لینک نبودنمون با دنیا خیلی عقب افتاده، خیلی عقب تریم از دانش روز دنیا تو صنعت و اون محیط رقابتی هم چون نیست، صنعت انگیزه ای نداره برای پول خرج کردن توی ماجرا. اگه یه قانون توی کل دنیا میتونستیم وضع کنیم، بهتون میگفتن مهلت دارید که یک قانون بذارید و هر شهروندی توی هر جای دنیا هست باید اینو اطاعت کنه، چه قانونی وضع میکردید؟ من تلگرام اگر چیز بکنید قسمت پروفایلم یک بایوی داری میتونی بنویسی. بله. چیزی که نوشتم سالهاست اینو نوشتم، گلدن رول اخلاقه، اصل طلایی اخلاق، که میگه که آنطوری با مردم رفتار کن که دوست داری آنها با تو رفتار کن. همون پندی که حضرت علی به امام حسن دادن تو نامشون، این میدونی دیگه، این اصل طلایی اخلاقی که فلاسفه اخلاق همه روش واسطادن، یعنی چیزیه که تو به هر آدمی و هر دین و مذهبی بگی میگه آقا قبولش دارم. خب میگه آنچه برای خود میپسندی برای دیگران بپسند، آنچه برای خود نمیپسندی برای دیگران مپسند. اینو بذار تراز رفتارت با مردم. من اگر باشم اینو میام تبلیغ میکنیم، جهانی سازیش میکنم و اگر این اتفاق بیفته به نظرم همیشه درست میشه. یعنی ما تمام دعواهامون، تمام مشکلاتمون توی دنیا، توی جامعه مختلف، جامعه خودمون اینه که
وقتی خودمون میایم سر قدرت میشینیم روی این صندلی لعنتی همه چیز یادمون میره. یعنی دیگه یادمون نمیاد که زمانی اون پایین بودیم، خودمون اونور میز بودیم، بعد اتفاقاتی که میافتاد چقدر ناراحتمون میکرد، مثلا به نیازمون بی‌توجهی میشد، نمیدونم فلان. وقتی میایم اینجا میشه خب حالا نوبت ماست، حالا ما روس بقیه رو بکشیم و پدرشون رو در بیاریم. ببین تو تمام روابط هم هست، رابطه استاد دانشجویی هست، رابطه والد و فرزندی هست، رابطه کارفرما کارگری هست، شما توی شرکتی داری کار میکنی با کارمندات چجوری رفتار کنی، تو دانشگاه استاد و مدیر و فلان و تو همه، تو حکومت هست. یه حکومتی هست مثلا فرض کن الان ما حکومت اون حکومت دینیه، تو حکومت دینی قبل از انقلاب یه حکومتی بود که صرفاً بخش روشنفکر جامعه رو به نیازش توجه میکرد، قشر سنتی جامعه رو کلا سانسور کرده بود. یعنی میگفت همه جامعه اینا خیلی هم خوشحالن که ما داریم فعالیت رو میکنیم به سوی تمدن بزرگ و فلان، نیازهای اون قشر رو نمیدید. الان برعکس شده، الان سیستم اینطوریه که فقط نیازهای قشر سنتی رو میبینه و قشر مذهبی سنتی اون طرف رو نمیبینه، انگار کلا اونا نیستن. نه تو تلویزیون میبینی چی از سری ازشون، نه توی برنامه هایی که تو کشور مثلا شهرداری الان بگی آقا من برنامه‌های فرهنگی که تو شهر در یک سال گذشته اجرا کردم چیا بوده، همش نگاه کنی رنگ و بوی چی داره، نیازهای قشر سنتی مذهبی داره. یعنی خیلی آدما اصلا دیده نمیشن. این به خاطر چیه؟ به خاطر اون دیدگاه متاسفانه نیست. یعنی من به عنوان کسی که اون بالا نشستم باید نگاه کنم ببینم که اگر من اونور بودم، الان یه حکومت غیر دینی بود مثلا، من چه انتظاراتی ازش داشتم؟ آیا اگه می اومد مثلا به من میگفتش که تو قیافت باید این شکلی باشه، من خوشم نمیاد مثلا از قیافه تو، خوشم میومد اینجوری مثلا فلان کار حتما باید بکنی، فلان کار اصلا نباید بکنی، سبک زندگی رو باید اینجوری کنی که من دوست دارم. خب همون ناراحت میشدیم. مثلا من خودم یه آدم مذهبی ناراحت میشدم و اعتراض میکردم. الان خب بخشی از اعتراضات تو جامعه ما به خاطر همینه که ما نسلی داریم که این تفکرش و نوع باورهاش متفاوته با نسل قبلی، انتظار داره دیده بشه، به اون نیازهاش توجه بشه، اون چون توجه نمیشه اعتراض میکنه. و این من اگر بودم یه همچین چیزی رو سعی میکردم ترویج، یه تعادل ایجاد بشه بین حالا اقشار مختلف با طرز تفکر مختلف. اگه 24 ساعت بهتون قدرت تام میدادن یک تغییر رو توی نظام آموزش عالی کشور اعمال کنید که بره به سمت بهبودی، چیکار می‌کردین؟ هیچ کار نمی‌کردم. از اون یه روز از یه روز چیزی لذت می‌بردم. هیچ کار نمی‌کردم واسش. بعضی وقتا واقعا هیچ کار نباید بکنی. یعنی هیچ کاری نکردم بهتره. آره، to do nothing از وقتا از do something بهتر. چون واقعا تو یه روز نمیشه کاری کرد. ما تغییر بخواید شما رقم بزنید همه جا تو جسد جامعه، وزارت خونه، اقتصاد فلان یک روند تدریجیه. همین تو یه دفعه بیا یه چیز رو عوض کنی، یه چیز جاش بذاری. بحث فرهنگی ما مثلا تو بحث مدیریت پروژه میگیم که ما پروژه های هارد داریم و پروژه های سافت. هیچ پروژه 100% هاردی نداریم. حتی یه ساختمون که میخوای بسازی با اینکه به نظر میاد مصالح و فلان، هیچ پروژه 100% سافت هم. سافت یعنی پروژه جنس صرفا فرهنگی، یعنی فقط با انسان ها سر کار. ما معمولا پروژه هم بین این دوتا طیف تغییر میکنن. تو هر پروژه رو اجرا کنی یه بعد هارد داره، سخت افزاری و تکنولوژی، تجهیزاتی، یه چیزی هم جنس نرم داره. جنس نرمش خیلی مهمه. انسان‌ها رو بخوای رفتارشون رو تغییر بدی، باورشون رو تغییر بدی نسبت به اون کاری که تا الان بهش عادت کردن، زمان میبره. هیچ وقت یک روزه نمیتونی این کار رو. بعد یکم بریم اختصاصی تر وارد بشیم. چه کتابایی بیشترین تأثیر رو شما داشتن و کلاً چه کتابی و محتوایی رو به دانشجوها مخصوصاً پیشنهاد میکنه؟ من راستش رو بخواید
دکتر شریعتی رو خیلی بهش مدیونم. یعنی یه دوره دکتر شریعتی رو من منظومه فکریش رو رفتم مطالعه کردم. شاید خیلی شخصیت چالش برانگیزی بود تو کشور ما و شاید نسل جوان امروز هم خیلی دید منفی نسبت بهش دارن. اما به نظرم هر کسی رو باید در کانتکست زمانی خودش بسنجیم و حالا غیر از بحثایی که ایشون مطرح کرده که درست و غلط داره مثل همه آدم‌های دیگه، چیزیش که برای من خیلی بولد بود این بود که به من درد داد. یعنی من رو یک آدم دردمند کرد نسبت به اطرافم. آدم ها معمولا خودخواهن، دوست دارن که خودشون رو بکشن بیرون، گیریم خودش. دکتر شریعتی ویژگی که داشت این بود که خیلی خودش رو اصلا نمیدید، فقط درد جامعه رو داشت و درد دین و مذهب و که انحراف کشیده شده فلان حرفا و این دردمندیه برای من خیلی ارزشمند بود و همیشه بدون اینکه بخوام به حساب خودم رو سانسور کنم اینو میگم که دکتر شریعتی خیلی تاثیر زیادی تو من داشت و کتاب خوب که زیاده. به نظرم یکی از چیزایی که خیلی این روزا بهش احتیاج داریم تاریخ رو بخونیم، تاریخ دنیا رو بخونیم، تاریخ ایران رو بخونیم. مثلا بعضی وقتا ما فکر می‌کنیم خیلی دوره بدبختی اومدیم مثلا تو ایران، خیلی دوره بدیه مثلا تاریخ ایران رو که بری بخونی اتفاق خوشحال میشی چه دوره خوبیه به نسبت مثلا دوره‌های قبلی که کشور ما داشته، سده‌های قبلی و اینها. این دوران خیلی دوران سختی نیست. شاید دلیل اینکه ما این سختی رو خیلی حس می‌کنیم به خاطر مقایسه کردن پیشرفت خودمون و پیشرفت کشورهای دیگه است که اونا مثلا خیلی سریع‌تر دارن رشد می‌کنن، ما یه کم درجا داریم می‌زنیم. وگرنه خب تاریخ رو که بخونی خیلی آموزنده است. کشورهای دیگه چطور مسیر رشد رو رفتن، اونا هم دوره طولانی طی کردن و واقعا یک شبه نمیشه چیز کرد. ما داریم تجربه میکنیم، جامعه‌مون داره تجربه میکنه و این تجربیات رو باید بتونیم درست استفاده کنیم. میگن که یک بار اشتباه کردن و مجازی، دوبار که بشه دیگه اسمش اشتباه نیست، حماقت. خب یعنی یه جامعه اگر اشتباه رو چند بار تکرار کنه این حماقت دیگه. ما حافظه تاریخیمون ضعیفه یکم، باید تاریخ رو زیاد بخونیم و سعی کنیم اشتباهاتی که گذشتگانمون کردن رو تکرار نکنیم. تو اوقات آزاد خودتون، تو اوقات فراغتتون بیشتر چی کار میکنه؟ خیلی نگاه میکنه. من عشقم خانواده است و جی او جی، همون گیم آف گرونز، تیم مایزیسی که داریم. یعنی واقعا اوقاتی که با خانواده‌ام هستم و با اون بچه‌هایی که تو اون تیم هستیم از عمرم حساب نمیشه. این تعادل رو چجوری برقرار کردین؟ خب خیلی آزمون و خطایی بوده. مثلا ما چالش زیادی تو زندگی خانواده خودم داشتم به خاطر اینکه مثلا کارم زیاد بوده فلان. سعی کردیم با همسرم یک قراردادی بذاریم. مثلا من الان چیزی که دارم اینه که جمعه ها روز خانواده است، هیچ برنامه‌ای با هیچکی نمیذارم معمولا، مگه خیلی حالت خاصی باشه. یا مثلا قراری که داریم با همسرم اینه که من 7 شب خونم، بعد ساعت 7 تا 9 هیچکی دست به موبایل نباید بزن تو خونه باید با بچه ها در خدمت خانواده. اینا خب قوانینی بوده که همینجوری به مرور زمان در تعامل با هم بهش رسیدیم و سعی کردیم پیاده سازی بکنیم. 5 شنبه ها مثلا گذاشتم برای این تیم محیط زیستی، هیچ کار دیگه ای رو قبول نمی کنم 5 شنبه. یعنی مثلا همون خانواده که کمی ناموسی شده قضیه اینم 5 شنبه ها رو گذاشتم برای این کار. شما دکتر عاشق که شدین؟ بله. ماجرای عاشقیتون رو بهمون میگی؟ آره خب ما راست رو بخواید چند سال قم بودیم، 1.5 سال قم زندگی کردم. اونجا پدرم به خاطر مسئولیتی که داشتن اونجا بودیم و یکی از دوستان پدرم، اونجا چند تا خانواده بودیم که همسایه بودیم
یکی از دوستان پدرم که دوستان قدیمیشون بود، خب رفت آمد خانوادگی داشتیم با اینها، آشنا شده بودیم و من خب اونجا یکی از به حساب دوستان پدرم رو، دخترشون رو پسند کردم و بعد که برگشتیم همسایه بودی؟ آره، بعد که برگشتیم مشهد با خانواده که مطرح کردم خیلی شوکه شدن. با اینکه خیلی دوستای قدیمی بودن و اینا، فکر نمی‌کردن که همچین ماجرایی باشه. دیگه اولش هم یه سری چالشایی داشتیم اما خوشبختانه ختم به خیر شد و عشق اول آخر اون همون دیگه. خیلی عالی. مجدد که سوالی هست، نکته هست، چون بیشتر با دکتر در ارتباط بودیم، یا اینکه بریم سراغ نکته آخر؟ اگه نکته آخری داریم به دانشجوها، به عزیزای دلی که این اپیزودو میبینن، ممنون میشم به اون بگی. یا درد و دلی با دانشگاه. من راستشو بخواید یه چیزی که تجربه خودمه، این که میگم هیچ دو نفری شبیه هم نیستن، هیچ نسخه یکسانی برای موفقیت نمیشه به دو نفر داد. اما در این که یک قاعده کلی رو بخوام بگم، به نظرم زندگی وقتی شیرین میشه که معنا بهش بدی، یعنی نه ثروت، نه خانواده، نه نسل و نسب، نه تحصیلات دانشگاهی، شغل، نمیدونم فلان، هیچ کدوم از اینا به نظرم یک انسان رو اون شادی درونی رو بهش نمیده. چیزی که ما رو شاد میکنه معنا بخشیه به زندگیمونه، یعنی چه معنایی برای زندگیمون تعریف کردیم. این که معنای زندگی من چیه، شما چیه، خیلی ممکن متفاوت باشه. اینو اصلا نمیخوام بگم یه الگویی داریم همه باید اینجوری باشه. چیزی که خیلی مهمه اینه که هممون دنبال اون معنا بخشی به زندگیمون باشیم و بر اساس معنایی که به زندگیمون تعریف میکنیم هدف گذاری بکنیم و بعد بیایم در جهت اون هدف تلاش بکنیم. لذت میبریم در هر موقعیتی که باشیم، لذت میبریم، چه تو ایران باشی چه جای دیگه باشی. یه نفر ممکنه معنایی که به زندگیش میده همین باشه. مثلا من خودم معنای زندگیم همون دغدغه‌های اجتماعیمه و حال بقیه رو خوب کردنه. شاد میشم، واقعا از درون شاد میشم. خب یه نفر دیگه ممکنه چیز دیگه باشه، همون رو پیگیری کنه که بتونه اون شادی رو برای خودش بیاره. واقعا یه چیزی که خیلی به نظرم مهمه اینه که ما خیلی دنبال تقلید کردن از دیگران نباشیم. یعنی من خودم معتقدم که هر انسانی، یعنی این چیز خیلی ها میگن، خیلی ثابت شده است، مثلا انیشتین میگه یا همه انسان ها به نظر من نابغه‌ان مگر اینکه به حساب شما ماهی رو در بالا رفتن از درخت مثلا ارزیابیش کنی، همیشه تو سرش میزنی که تو چقدر موجود کودنی هستی. خب ما خیلی وقتا دلیل این که احساس میکنیم چقدر عقب افتادیم و چقدر فلانیم با بقیه ما خودمون مقایسه میکنیم، به خاطر همینه که در جای درستی قرار نگرفتیم. باید جامون رو عوض کنیم، یعنی باید اون استعداد درونیمون و اون علایق درونیمون رو کشف کنیم، معنای زندگیمون رو کشف کنیم، بریم تو همون مسیر. هیچ وقت هم دیر نیست برای این کار. اگر این کاری کردی و تلاش و کوشش در جهتش کردی، به اون لذت میرسی. و خیلی به نظرم بعضی وقتا ما توی جو قرار میگیریم، مثلا الان جو مهاجرت خیلی داغه بین بچه‌ها. میبینه همه رفقام رفتن و فلان، منم برم. ظاهرا تنها راه خوشبخت شدن اینه. واقعا این نیست. یعنی شاید شما برید مثلا یه نفر بره اونجا واقعا خوشبخت بشه، یه نفر بره بدبخت بشه، احساس بدبختی کنی. باید حتما خودتو بشناسی، کشف بکنی، بعد ببین هدفت چیه تو زندگیت. حالا من کجا باشم اون هدف تأمین میشه، اون معنای زندگی کجا راحت تر بهش میرسم. این خیلی تعیین کننده است. این فضای خودش تاثیرگذاره. یعنی حالا این جو ماجر به نظرم خیلی هم منطقیه. حالا نظر شما چیه؟ یعنی این که مثلا صرفا یه جویه که راه افتاده تو جامعه یا نه شرایط و اون ساختار؟ ببین در این که مثلا من خودم میدونم من آدم خیلی
معترض و منتقدم، اما خودمو میشناسم. چند سالم خارج از کشور زندگی کردم. دلیل اینکه درسمو زود تموم کردم برگشتم مثلا همین بود که اونجا مثل ماهی بیرون از آب افتاده بودم. یعنی چون دغدغه‌های اجتماعی دارم اونجا با هیچ کی نمیشه ارتباط برقرار کنی. اونجا یه جور روالی بود مردم زندگیشون می‌کردن اصلا. نه رابطه استاد شاگردی مثل اینجا بود، نه تو اون تاثیرگذاری اجتماعی که اینجا داری میتونی اونجا داشته باشی. خب من آدمی نبودم که اونجا بتونم زندگی کنم. الانم میدونم اگه تا زمانی که مجبور نشم آب و غازمون رو قطع نکنم همینجا هستیم. خب چون اینجا لذت میبرم، از ارتباط با جامعه خودم لذت میبرم. برای من سختی های جامعه و اینا هست، فشارش رو دوش هم هست، رو خانوادم هست، تمام اینا هست، اما چیزهایی که حالمو خوب میکنه اینجا فراهم‌تره، باز هم با وجود همه این مشکلات اون طرف. میگم هر کسی بسته به اون جهان بینیش، معنایی که بر زندگیش داره ممکنه متفاوت بشه. برای همینه میگم خیلی به هم نگاه نباید بکنیم، هی خودمون رو مقایسه کنیم. فلانی مثلا من از اون باهوش‌ترم، اون رفت فلان دانشگاه مثلا آمریکا رفت، اون مثلا شده چیز دیگه بوده مثلا زندگیش. البته یه چیزی من اینجا خیلی رک بگم، یه سری واقعا فکر می‌کنن که فرش قرمز براشون پهن شده و سخته، ولی خب اکثر بچه‌هایی که مهاجرت می‌کنن، چون باز رشته خود منم یه طوریه که خیلی بچه‌ها میرن، خیلی از دوستای خود من رفتن، واقعا اینجوری نیست. یعنی حتی شاید شرایط زندگی کردن براشون سخت‌تر باشه، شرایط پژوهش ساده‌تر باشه، شرایط اصلا ببین من اینو بهت بگم، شما اگر معنای زندگیت و هدفت چی از زندگی چی میخوای اینو درست تعریف کرده باشی، اون سختیه اونجا برات شیرین میشه. خب اگر که معنای زندگی چیز دیگه باشه ساده اینجا برات شیرین میشه. تموم شد. یعنی اصلا هیچ جای دنیا از عالم اینجوری دیگه، هیچ جایی تو قرار نیست فقط خوش بگذرونی، هر جایی سختی خودشو داره، رنج خودشو داره. اما این که من بتونم به این رنج یک جهت و معنا بدم، یعنی در جهت رشد خودم ازش استفاده کنم. تو وقتی بی هدف میری اونجا، خب اون سختی ها خیلی به چشت میاد، اما کسی که با هدف میره اون سختی ها براش شیرینه. اینجا موندن همینه، یعنی یه نفر از اینجاست سختی هم داره میکشه، مثلا درد دلم میکنیم با هم دیگه، اما طرف درسته که رنج میکشیم، اما رنج در جهت یه هدفی داره ازش استفاده میشه که تو برات شیرینه، همون هم داری ازش لذت میبری. من به نظرم همون معنای زندگی خیلی مهمه، بسیم برای خودمون تعریفش. تو گفتین که معنای زندگیتون این دغدغه اجتماعی که دارین و یه وقتایی هست که مثلا شما تلاشتون رو میکنین و اون اثری که میخواین ایجاد نمیشه، احساس پوچی بهتون دست میده یعنی؟ ببینید، یا بگم چطور باش کنار میایین با این حس پوچی که ممکنه بعضی وقتا بیاد سراغ؟ من تا حالا همچین حسی نداشتم راستش بخوای، یعنی مثلا اون حس وقتی به سراغت میاد که مسیر تو اشتباه انتخاب کردی. یعنی اگر تو تلاش‌هات رو در جهت اون علاقه‌مندیت و توانمندیت قرار داده باشی، هر اتفاقی هم بیفته تو جامعه تو مسیر خودتو پیدا می‌کنی میری جلو. داشتیم تو تاریخ رو نگاه کنی، مثلا کسایی که موفق بودن آدمی نیست که هموار باشه راهشون، 100 بار طرف زمینم خورده، اونطور چون هدف براش مشخص بوده اون زمین خورده رو پله کرده رفته جلو. برای همین به نظرم کسایی که به پوچی میرسن به خاطر اینه که یا اون هدف گذاریشون و معنای زندگیشون رو هنوز پیدا نکردن، هی دارن آزمون و خطا میکنن که این هم آزمون خطا برداره، یعنی چیزی نیست که تو بری مثلا تا کلاس بشینی معنای زندگی تو پیدا کنی، که اینا همش با هی موقعیت‌های مختلف رو خودتو هی بزنی، کارهای مختلف رو بری تست کنی تا اینکه بالاخره برسی به اون چیزی که واقعا دغدغت و مسئلت و اینها، و بعد دیگه در اون جهت شروع کنی هدف گذاری کردن و حرکت کردن. اگر دیدی به پوچی رسی بدون مسیر رو اشتباه انتخاب کردی، باید مسیر تو عوض کنی. خیلی خوب، دستتون در نکنه آقای دکتر. من حالا میخوام بریم سمت 5 تا سوال نهایی و طلاییمون. خیلی ممنونم از شما. این سوالات رو ما برای دوستانی که میبینن
واسه شورت ویدیو تو یوتیوب و اینستاگرام میذاریم و از همون طریق میتونن دنبالمون کنن. خیلی مخلصم، دستتون درد. متشکرم.